باش برس نرمیه میرن کجا جوجت؟ جوجات فرار میکنن درشون رو باز کنی؟ نباید درشون رو باز کنی که فرار کنه. نه میگم بابا دست رو باز کن فرار میکنه. در قفس رو باز کنه فرار میکنن؟ چرا دست صورت نشستی؟ نمیخوای دست صورت رو بشوری؟ با دست صورت رو بشور؟ خرگوش خریدی؟ جونم؟ چشم اینجا بشته برای که آب بیارم آب میخوای بخوری؟ چشم جان باشه مامانی دوست داری خرگوشی مامان؟ چرا؟ آره الان میذارمش رو اون لباس خوشگلا تو بخواب چی شد؟ من که آروم دارم این کارو میکنم مامان جان دیدی رفتم برات میکنم از این مهدی خوشگلا از این خرس مرسا بخواب چی؟ بهتره؟ ایگام بله خیلی امروز نمیونه بودی کن؟ یعنی نه خواه برمت کن باید بوده یه سر دامین بزنم نیم شویتن برمت یه سرم مامان عزیزم اونه چی کنه کنه خرگوشی هاشو دیدی بابا؟ خوشگل خریدی آره دخترم چی ادیه گیری اینا؟ مثلا آرامش رو به زندگی چقدر لیلا تو سر مغزم آی خدا چشم ایدی یه چند بگم ناراحت میابوی؟ مخو نانم کمپ درست حسابی کوره است خب؟ محمد که رای بکن خدای سر حالا بیاری بعد اگر اجازه بدی تا زنگ بزنم بهش بگم که کم خوبه نه بلش که اصلا من مرجم قیاب باش چاش داری حالا بدی درمت که هرچی هم که غیر از خوبی هیچی نه حالا خواست خودت نجات بنده به نظر تو دوست داره بیفته به درد سر؟ حالا خودت دنیا اگر اجازه ایدی اگر ایبینی ایتری تا یه جا سراغ دارم نه؟ اون جایی که تو سراغ داری مطمئنم لیلا هم هم یه جایی بود که لیلا نداره سبب زنگش زنم بهش بگید جا دیانا دیگه رفت مامان با مامانش رفت زندگی کنه دوست داری بیاد؟ دوستش داشتی؟ حالا خودت مامان یه داداش یا یه آجی خوشگل میاد برات بخور بعد میره پیشش من میگه بازی میکنی باشه تا بریم آب بزنیم به صورت لباسو عوض کنی نگاه کن
تو خوچه شدی. شما چه خوچه شدی. برو تا بریم ماما آب بزنیم به صورتت. برو تو دستشو قربونت کنم. آفرین خرگوشم. خرگوشم. برو تا بریم. ماما اینو میگه حوض باش الان برمش برم. خوشگله ماما. بیا اینجا خودت هم تو آینه نگاه کن. بابای رفت. نمیدونم. ایدی. دستشوی ماما. برو. ماما جان ماما. چشم دارم درست میکنم. ماما یه لقمه ما کوچولو شبیه خودته. بدش من بخورم. چشم. بدش بس بازی کنه. یکم باش بازی تو داروغن داغ شده. نگاه چی کوچولوه. الهی دورت بگردم. مامانی چند روز از تمرینستان چطوریه؟ به چند وقت واقعا بدون قافلو ببین. ماما جانم. ها؟ بذارم تردیک شه؟ چشم. چشم. میذارم تردیک بشه. دیگه کارش ندارم تردیک بشه. برو بغل بابایی بوس کن. بابایی از امروز میخواد بره تا چند روز پیشمون نیست. برو ازش خداحافظی کن. میش بکن. خود بغلش. قربونش برم. سلواتت جمع کنم ایدی. باش قصه دارم. به خاطر این بچنم که بودی خاطر جمع جور کن. نه اینجا دوست داریم اونو میگیاریم. من میتونی زورش کنی بید بابا ایدی؟ بیا. بگو به سلامت برو برگرد. چی؟ پستونکه؟ اون آقا جون. باش الان. چشم عزیزم. باش. انارم آب بگیری بخوری؟ چشم. چیه این؟ کارتخونه؟ خواهی کارت بچشی؟ مغازه داری؟ مغازه خوشگل میخوای بخری؟ من این چی بخوام ببرم مدرسه درس بخونم. خواهی بری مدرسه درس بخونی؟ خواهی چی کارشی؟ آدم ها رو سوزن بزنی یا آدم ها رو خوب کنی؟ آفرین. این تردید. بابا به خدا ببین این تردیده. نگاه. دیدی؟ اینی باید خواهرم خبر اول کنم خودتون؟ ها طبعا دام بینو دارم. باش. تصمیم بگیرین ها؟ بگو. باش. بیا برو بگیرین. کلر خونه؟ ایدی؟ نه حافظان کنید. لینا ماما بودو بیا عزیزم.
من دیگه نمیتونم تو رو بغل کنم. آره دیگه باید خودت بگیری. باش. دیدی اون شهرداری قطع کرده بودی؟ سری خیلی شروع بود. فردا خواهد برداشت. ماشین کیه؟ دورت بگرد. اینای دورت بگرد. چرا دماغت تمیز کرده؟ نگاه کن ماما. صورتت تمیز که بارش. نگاه کن. بده به من. برو داخل خیسش کن. نگاه کن ماما. آفرین. نگاه کن. یه دیگه منو نگاه. نه از دست یه ما سلام. ناراحته نه. به نظرم الان صحبت کنی بهتره. بهتر برای خود بهتره با حالا با میام. ایدی زشت بینامه خیلی پرسه که الان ناراحتن از دست من میدونم کار خوبی تو نکنم. بنده خواهر چند روزه مونده با تخلیه کنم. سیسه؟ چه اتفاقی؟ لیلا سیتی امی جوش خب یه بدهی به فقام داشت خب و حالا یا با نقش یا بی نقشه اینقدر اون بستر مغز علی کار کردی با میلگرد زمستانش خب گوی پچ تو آزادت کیم اون میگه با ایدین آزاد کنی و لیلا ما مگو آزانت کردم لیلا مگو آزانت من اونه نمیستن و شو حالا بند خواهر یه ماده بیشتری رو نیست من لعنتت کنه لیلا Co to jest? Starczy się. دیتی Bahala. Ja ciepę. نه ایتی A co ja on çerdi? Ha? دیتی Çay şerdi. Vur bir çay şerdi. فاطمه ایچ کاره Patsa şerdi. Cici sen. Vur bir çay iç. Vur bir çay iç.
بعدم اگر حرفی و بحثی بیمو بعد باشم دوی کنه Neyle ne? Rada kostan neyle? Töz tabi tu bas. میشه پنج فام برام Çay şöyle. Sen yani düve karıma diye bir daha tut. من دوی ببینم برام فام برام Düve karıma yine izlene. Bazı bağır. چهار دار بزنم Saçı için ayşe. خواه اشتون زمش اصلا اولا شما نزمش خب بعدش همه تقصیر Hayır شد sen buzu kuru bir. Sen buzu kuru bir. Kesi için abi. نه خودتون بپرسونسی که زینگیاتون ایدین ایدی و من خبر نارم و منیگی الان بگیرنش خوش گیاتون معتاد کرده Hoş bir başma. لیلا گیاتون معتاد کرد تعبیر بگه ما بدونیم لیلا تصفیه اما خنونیم تیتنه تی لیلای تی کویتی چی için ayşe. Hoş gün ben bu isim. Hem hoş hem hoş gün ben. ها خوش که من همه خوش که سیشمه به لیلان نی خامانو دوستش نارم سیشمه گوینم دارم فرمان دوی کنه من سر دوی دوی را در کنون رای دو بیبی بیاره ولی سیستم چه بود میگه خان چرب گیات معتاد بی لیلا زن معتادش کرده چش بی محتوی جو در نه بینا محتوی بپرس برداشت اگه لیلا بردش زش بسش منه شنشوی و زور انجاستم آوردمش واسه ادرین چه این بگی؟ دسته روزه نیستش اصلا ما چیزایی دیمن چیم سرامونی اومد ما تونستیم لیلا تو ایشرده تو ایشردی تو بردینی برام خوب من پدر صاحب شده یعنی هرگیرمش غیر از برنده مورد خون باید در ما شب دار چکنه برام اونشون برم چا داشتید سنوچی امید شاید بینه خداحافظی کنه ها معتاد بی گیو هیچ چیزی هش نمانده تابور میکنمش چند خوبرش آزمایش من دوی نبینم با استریاش بسنم باش خداحافظی کنم دوی فرق کن حتی خانه نوری چطوری تری بره تو به تابور نمیدونم باش نگم بگم من میدونم خوبی سالم خمار نیتره بره مگه تا تابور استری میاد چیش باندیم خوب میتونیم مگه چند روی خواب رو به سفر گشتم بعدی یعنی اگر لیلان جروفتم یعنی غیر از خون بعدش بگم بر بنام چشه چا داری چون فرقان باید بتونه ایناجی میتونم بگم کم حواست فاتی به فاتی حامله بارواره چه؟ حامله؟ زاچش نیایی میزان شو نه بسیتش حرام دیات خود شو حامله خستی چیزی نگیری و تا حالا بده بیان حالا که حامله بیان خوب بیان حالا لیلا خوب حالا چه حامله هم ده خوب ما هم جو دم یکیه یکن ناراحت هم به دستشون ایدی باید من بکن من هم از دیخشون میرسن با من بکن نه با بلش نکه دیستی چی چنابی خدا خطامتی نفهمیدی ما آدم یه جوه وقتی بینیم یه چشی گویا بینیم چی چنا حلاوه حال افتا خوبه سیت خوبه بلا میخوام هم ناراحت و بیامسیش ولی خدایش اگه این بچه رو کموم نبی اصلا کار باش نشنم ایدی خودی چطوری چقدر دوست داری چقدر باید دیگهش کار پیشه چقدر دنبال دوره چقدر خشار خطر رسید کن خود دوست داشتی کار پیشه چی تا خبری استاد باش تا چای میرم تمام ساعتایمون یه چی بخرده برو تداری برم چند پیگاه ساعت 12 و بعد ورودی نار امروز پنجشنبه زنده کتاب خواهی بیایه تا بخواهی الان بچه خوبی بخیلی نست مازه بچه خوبی زن نزنی ایدی بچه بگن دیگم تیخمون خیلی خوب بیشتر مازه بهش بگن هواش داشته باش دست در نکنه نه همونو خواه حساب ببینم نه اون خود تنایی اما ایدی تیمانی بعضی وقتا اصلا لیلا اونه رشته رو درست نمیسی استی همی های ترسیم او جمزا خود جمزا دی بیایه چی بودن یه دیم حیات یا ازایی نسوده نه اینکه آره شاید چه بودن کباب کنیم؟ دوی نزدیک نیستی؟ همون بایدای نه نزدیکی چه برای کشید ولی سیتر نشه رو بدیم آقا گوشی جره آدم گوش نیجره خسته بود خسته بود ما پرخزا مثلا گوش نیجره یه زان نیجره ارزا بجرس دیرم تیخمون تیخون تیدوه میره از زندگی
خانوری آجی خداحافظ. خبره؟ نیوزی؟ انا هاي بوبي يا سري زين خداحافظ. تا ايدينا كده برام كم وایسا. ناز نکن نازک خدا سلام. آجی لازم تو برو. نه بردیش بیا استری بزن. یا سری Yan tarafında. Mağdur koy. خبره کورو می‌بینی کجا بس کجا. خبرم بدون عمل کوره. انا زنگ زدم خبرستان سر کوچه توی زنگش بزنم واسه کنیم اینه یه قفش کنه یعنی سمی پاپیتا. همیشه دوست داشتم بیا. هونه از اینه داشته بود پاپیتا اسمش. آره الو خوب محمد سلامتی کوری خب همون سر خیابون وسطابی آمدینت جون خودتون این زیاد با هم بس نکنید خواهش کن خوده یا ایگو یا و موز یا و منت ای خیلی کمه ده حرف نزن باش خدا بزن ایدی محمد من نبینم حرف بزنیم محمد من نبینم حرف بزنیم با چی اینجوری ده ما اصلا هیچی اصلا اشتباه. هیچی نگو حتی اگه فاشم ورده هیچی نگو خواهش کنم من یک انگار سرکشه نیکوتشونه خیابون. خیلی همشی میده پشتش سلام سلام خوبی؟ خوبی این چطوری؟ نخواهد چه خبر؟ سیسه کسی ها بردن زینش چیزش؟ نه یه 4-5 نفر گیرایمش گفتی توش درام بردن بسنش منیز سیسه زیشه من روی دزی چه بیا؟ حرف نزار. نه دزینه که یا گیرایمش آینده نکو. سرش درد کنه نزش من حالا درست یه سوسه؟ نه ها اوی تقصیر خطه هر سیستمت بیا حق ده دو میره نه اصلا مخمه. من زیادان خواهشت نکردم گم هیچی به هم ده نگی هیچی اش نگفتم هیچی نگویم این نتیجه شردم به ایلی زنان کنار محمد بیا بشی پشت فرمون چند پشت بوی زیاد میو بود من پشت فرمونو اینگاه هم موش گربه ای ده هیچی دیگه ما اصلا حرف میزنم بیا ایلی زنان کنار بیا پشت فرمون چوب حالا خبرت خور محمد نونم تیخه بویش کرد اما بدون انسان خواهم برمش کرو زنگ زمان تو بویش داخل چند پلا؟ اخوام یه جای برمش که نزدیک کردن نبود لیلا نتر پیداش کنه بوی شم یا خیلی بوی تیشی چه هم موازوش بوی نونم یه جایی خوام برمش که یک دست لیلا بهش نرسه دو بتره قشنگ ترک کنه قشنگ ترشی که بویش بود چند بهتره پیش خب ببین یه جایی خوام که لیلا متوجه نبود اندم ایدونم چی لیلا معادات شمپله بلیدم پاپا بلانی ایدی بلده بنا وای نه. ایله جرت زمان خاری. چی؟
با بیت تو بس باز بسی بایو لیلا خوش کنه لیلانم فرستایم رفت می بهوش کود نره میبینه چا لیلا داری قفورت شکنی حاج مستدنی قا ازت چیه باز بارا طرفداری شکنی کلا نگاه اصلا منم کور یعنی ده مزاحمشان نبوده ایده نه خودمو باردار رو بیام ایدی هم درو میگوید که خواهم کدامش بهتره توهین به هم نه اگر خوست حسن زنگم کمک کنی یا نه اخه کمک کنی از این حرف بزنی خواسته همین درو بره کمک میخوام خب یه جانه پدر کن کمک چه مخصوصی من زاین استراحت دارم سیتیلاده تا دارم که هر کاری بازی وقتی دی هر چی خواهم کمک احترام خود داری ایبت شکنی به یه آدمی چه سرش خواهد اون رید سه چرده دزی چرده نه خواهد اون سه چرده تاسی نزدین شه هر کاری که با خوش رفت داره ترداشت میکنی؟ بهتره به همه توهین نکنی کمکی باید خواستم گم بیای برینی و هیکلمونو برین وقتی خیلی تشبیه ها ازاین استراحت دارم بیرون شهره بعد من یه سری خمار رفتم دی همون خب و خیلی تا هزینه مزینیرش چطوره؟ هزینه‌اش هم زیاد نیست تقریبا خوبه خیلی شما زای معمولیه یه جا خوب برش معمولی نیخوام که به طرف فرار کنم نه از لحاظ ایمنی و چی چه عمرم به طرف فرار کنم برای بریم مرو بریم باش صحبت کنیم بریم بگیش دست در نکنی انشالله جبران کنم البته اتباع خیلی بیشتر از هیچی هرسی به جبران کنی ولی همین تاج دم پیش نهادی خیلی بویش چم بیومه دنبال من میتونه داره ایگا او سری هم همین حرف زی خب جلو لیلا هیچ وقت نگویم یادت را چطوری بلاسترم آوردیم نه ما بیام آمدین آم مرده بگشتم آم مرده کوری بی اصلا تلاش نچه دوبار نمیده دلم خواست محمد دلم خواست هر کاری دوست داری وقت به چند پاکو داخل هم میکو هم میرنه زانه بین زان خواهی چه بالا آها میرینه بیرون شهر نه کسی هم خبر داره هرچی هم بر سراغش بدون اجازه هم هیچ کن رنگ نیم بر داخل هستن یعنی جنب تحویلش بدون فقط تحویلش ما فقط تحویل خمیدن بعد خود برم طوری خیلی برام تحویل شدم هر موقع خواستیم من باچه رنگ داریم میشه نه لیلایت را آزادش کنه ایران سیلن بکن ایگون پتا چند روز نگهش داره بسته داره میرم چه مصرفی چه هر چقدر الان او مصرفش بالاتر بید جنس چیزه فرقی کنه با هم ممکنه تا از 3 سال روز شروع کنه 3 سال رو چه واسه مثلا ببینه حالش خوب بشه بعدش کنه بیا به ممکنه تا شکایت 2 ماه 3 ماه بوده بستگی به خود طرف داره بسته داره ببینه اون چه مصرفی چه ببینه خوش اصلا بین استوری ایچشه نیچشه باشه تا قبول میشه میرو فعلا یعنی اون چه مصرفی چه مصرفی چه یا نیست نبا فاطمه گفت هیچی نکنه میخوام کمک چه کنم باز دوباره تو جواب بده سیزن زینم برمز و سرم سیزن زینه سیگونه به سرات چه چیه؟ همین چه چند پیت همینه فاطمه تو بشید اپراتور داخل اجازه نیه که برداری کنی ماشی شب مرکز دولتیه اجازه نیه فاطمه تو بشید تا خون بارم بالا تحویلش بنده دست در ممنون چیف شب بدمو؟ سالم بره برگردی مال بود از خود بود
انگار بردش خدا کنه ترش کنه لاغلی قدر هزینه شردی و چه کردی؟ چی نگویی؟ با تعبیرش تمام دیگه منتهی شده فعلا باید اشی درست واسه تا مشخصه او بریم مثلا بدنه چطوریه. شماره کارت چشم نمیسه؟ شما کار که فعلا برن یه دست روز دیگه بیان سراغش. یه هم بره وسیله چیزی چند چهار داشته بود. یه دست روز بعد بیان سراغش باید وسیله به چی نامپسیش؟ باید بیان دست روز بیان یه سریعش بزنیم. بعد که بگم من بیان باید سهم کنیم.